توی این ویدیو قراره یه سیستم اقتصادی ببندیم که حداقل بتونه از پس بازی‌های نیمه سنگینی مثل GTA V یا ویچر 3 بر بیاد. خب ما برای معرفی قطعات و اسمبل مجازی میریم به سایت exo.ir و خب اینجا سایتشونه، میتونید ازشون قطعات مختلف کامپیوتری رو خرید کنید، حتی لپتاپ و گیم های اورجینال. خب ما بریم سراغ اسمبلمون. اینجا میزنیم اسمبل هوشمند. ما اگه بودجه‌مون رو حد اکثر 20 میلیون تومان در نظر بگیریم، بسم الله CPU میزنیم ارزان ترین و کور i3 نسل 10 بدون گرافیک داخلی تری، یعنی جعبه و فن نداره، 4 هسته‌ای هست، 4.3 گیگاهرتز هم بهتون فرکانس میده. انتخاب رو میزنیم. خب مادربرد رو چی انتخاب کنیم؟ ارزان ترین. خب ببینید مادربرد مد نظر من این ایسوس پرایم H510 و حد اکثر تا 64 گیگ حافظه رم پشتیبانی میکنه. میندازیم تو سبد. خب حافظه رم، اینجا ما دوتا گزینه پیش رومون هست، یکی این که رم 8 گیگ برداریم، یکی این که رم 16 برداریم. خب توی عملکردهای عادی مثلا ادیت ویدیو، پریمیر، فتوشاپ و اینا، رم 16 خیلی عملکردش از رم 8 بهتره، ولی توی بازی خیلی آنچنان فرقی نمیکنه. فرق میکنه یه چند فریم بیشتری میگیری توی رم 16، ولی آنچنان با رم 8 فرق نداره. پس اینم ارزون تره. اینو میزنیم میندازیم توی سبد. خب میام سراغ اصل کاری، کارت گرافیک ارزان ترینش. ولی یکی از منطقهای این سایت اینه که شما میتونید کارت گرافیک پالیت GTX 1650 4 گیگ رو با قیمت 0 تومان خریداری نمایید. خب GT 610 که فاجعه است، اصلا کاری نمیتونه بکنه. 730 هم یه نمه از این قوی تره، ولی اینم نمیشه باش کاری کرد. ولی GT 10C یکی از بهترین بازیایی که میتونه این کارت گرافیک رام کنه ویچر 3 است که بهینش سازیش توی این گرافیک واقعا خداست. پس همینو میندازیم توی سبد. خب SSD مون رو یکم بیایم پایین تر، حدودا 1 ترابایت SSD برداریم. پیشنهاد کنم همین کارو بکنید. میندازیم توی سبد. درایو نوری همون DVD رایتره که دیگه الان از مد افتاده، دیگه نیازی نیست، پس نمیخواد. فن خنک کننده، این فن CPU همون این پردازنده است. میایم اینجا میزنیم، طبیعتا بازم ارزان ترین، این گرین ناتوس 100. این خودش برای این پردازنده واقعا عالیه، خوبم کار میکنه، برای گیم هم جوابه. اینو میندازیم تو سبد. پاور هم منبع تغذیه همون. برای این سیستمی که بستیم پاور 350 کافیه. گرین GP 350 A اکو میندازیم تو سبد. خب قاب کیس چی برداریم؟ بازم میریم ارزونتر. خب بیایم پایین، گرین آوا. خب دقت کنید که این کیس به صورت پیش‌فرض یه دونه فن توی ناحیه پشتیش نصب شده. پشتیش به ماست، تا حالا میدونستی؟ و این هوای گرم داخل کیس رو میکشه بیرون. اینو میندازیم تو سبد. این از این. بعدش مانیتور هم هزینه جداگونه ای داره، خودتون میتونید یه مدلی که دوست دارید رو بخرید از بازار. خب فن کیس هم بازم میزنیم ارزان ترین. میتونیم اینو برداریم به تعداد 2 عدد که 2 تا بندازیم جلو، یه دونه هم عقب. کیس من هم فناش این مدلی چیده شده. انتخاب رو میزنیم و تمام.
خب اون سایت یه عالم تبلیغ داشت و من میترسیدم تو ویدیوم کپی رایت بخوره و به خاطرم یه چند تا اسکرین شات گرفتم تا همینجا کارمون رو بکنم. خب من مشخصات اون سیستمی که بستیم رو وارد کردم، یعنی کورایتری 1080F و جیفورس GT 1030 با رم 8 گیگ. خب اینجا یه خلاصه آورده که به صورت کلی نگاه کرده رو قضیه. نوشته که این سیستم میتونه 79% مشخصات مورد نیاز بازی ها رو اجرا کنه. بعدش نوشته که میتونه 65% تنظیمات پیشنهادی بازی ها رو بتونه از پسش بر بیاد. این اسکرین شاتی که الان اینجا میبینید عملکرد این کارت گرافیک توی بازی بتلفیلد 5 هستش که هم میتونیم بگیم سنگینه هم میتونیم بگیم سبکه. خب توی 720p تنظیمات پایین 72 فریم میده که واقعا خوبه، ولی توی 1080p با تنظیمات متوسط 31 فریم میده که اینم واقعا عالیه. بقیه هم آنچنان تعریفی نداره، پس ولشون میکنیم. بازی بعدی بازی ویچر 3 وایلد هانت که واقعا سنگینه و همونطور که قبلا گفته بودم توی گرافیک GT 1030 این بازی واقعا بین سازیش خداست. به جوری که توی 720p تنظیمات پایین 70 فریم میده که واقعا خوبه برای خودش و توی 720p تنظیمات متوسط 40 فریم میده که واقعا خوبه. یعنی این بازی خیلی سنگینه و برای گرافیک پایین رده‌ای مثل GT 1030 این تنظیمات واقعا عالیه. و بریم سراغ بازی بعدی. بازی بعدیمون بازی رد دد ردمپشن 2 از سنگین ترین بازی های بشریت که فقط میتونید توی 720p تنظیمات پایین بازیش کنید با فریم 36، ولی با تنظیمات بالاتر اصلا جالب نیستن اون فریماشون و نمیتونید هیچ کاری بکنید. بازی بعدیمون CSGO که ذاتاً خودش بازی سبکی بود. شما اگه به سیستم مورد نیازش نگاه میکردید میبینید که کلا رم 2 میخواست. یعنی من یک کیس زغالی داشتم که رم 2 داشت و من با اون توی 1080p تنظیمات متوسط 60 فریمی میگرفتم. یعنی ذاتاً خودش سبک بود. خب همونطور که میبینید دیگه من فریماشون واقعا عالیه. خودتون یه نگاهی بندازید، من تا بگم خیلی طول میکشه. بازی بعدی که طرفداراش توی ایران واقعا زیادن بازی GTA V که همونطور که میبینید توی 1080p تنظیمات بالا میتونه 40 فریم بهتون بده که واقعا مناسبه و میتونید بازیش کنید. بازی فورتنایت هم بازم توی ایران طرفدارای زیادی داره و همونطور که میبینید توی 1080p تنظیمات بالا 35 فریم میده حدوداً که واقعا خوبه، به صورت روان بازیش کنید. در نهایت یه موضوع مهمی میمونه، اونم اینه که شما میتونید با همین قیمت کیس دست دومی با قدرت خیلی بیشتر از همین سیستمی که بستیم بخرید. و اونم یه نکته داره که شما موقع خرید باید همه قطعات رو تست کنید که یه سرتون کلاه نره و همین دیگه. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و You wanna make your way in this crazy world.